مادر صدا میزنه که بچه شیرت دادم، کلانت کردم، یک توتگک ثوابت بده. یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه. بچه کفکای دستم کفید، نان برات میوردم، مکتبت روان کردم، خدمتت کردم. پدر هیچ چیز ندارم. و صاحبته معشوقیت، نامزادت، زنت صدا میزنه که او من ناموست هستم، تو فرار میکنی. یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه. بچه هایی که چقدر جگرگوشیت است که پدر گفتم میدور دنیا قریب است توتی جگرت کنده کده برش بده، ولی اونجا قیامت است. چشم برای اومدن چار شده، گلهای جهان در نظرم خار شده. گلهای جهان نمونه کشم چه نیست، 100 شهر به سر میگردم چه نیست خود جنبه. صاحبی که کار ناتوان کرده فلک، فرزند از این مرده رسیده و کرده فلک. گفتم بروم پیش فلک دوری کنم، دیدم که به سر شده کنم. شینم و بلندی ها ترا یاد کنم، پایم و به درگاهی که فریاد کنم. فریاد کنم کسی جوان نکنم، امرد و با غمای تو مربوط کنم. یک قبضگلم در لب نوردان، چرا شده در حسرت باران. مردم میگه ابر سیاه باران، بچگی بچگی همه سران. الهی تو جان. مادر جان، ما که امروز با پای ایستاده‌ایم این همه نتیجه زحمت های شماست. خیلی زیاد دوستتون میدارم با تمام وجود و قلبم که این را گفتنش خیلی مشکل است. بعضا سخت پزمانتون می شوم و با شنیدن صدایتون خود را آرام می کنم. شکر خداوند که تو را کنار خود داریم، مادری بهتر از جانم. مادری جان، چشم و ابروی تو را پزمان شدم، از دوری ها شعله روی تو را پزمان شدم. خواب می کردم براحت در سر زانوی تو، دور و مرجان مانده و زانوی تو را پزمان